امشب در 24 درخواست اسرائیل از آمریکا برای رهبری یک ائتلاف نظامی منطقه‌ای علیه ایران. آیا منطقه وارد شرایط جنگی شده؟ امشب گفتگو با جان بولتون، مشاور سابق امنیت ملی آمریکا. ادامه مذاکرات برجامی با وجود قطعنامه شورای حکام. تهران میگه شاید دلیل آلودگی اورانیومی در سایت‌های هسته‌ای خرابکاری خارجی باشه. رد درخواست ابطال گواهی فوت کارکنان کشتی سانچی توسط دادگستری. خانواده‌ها هنوز به زنده بودن خدمه باور دارند. و ادامه انتخابات درون حزبی در 4 ایالت آمریکا. نامزدهای مورد حمایت ترامپ برای رسیدن به قدرت رقابت می‌کنند. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام به شما. آینده نامعلوم مذاکرات هسته‌ای ایران شرایط منطقه را به شدت پیچیده کرده. بنی گانتز وزیر دفاع اسرائیل در آستانه سفر جو بایدن به اسرائیل و عربستان خواستار تشکیل یک ائتلاف نظامی علیه ایران به رهبری آمریکا شده. همزمان مانور دریایی 10 روزه مشترک آمریکا و امارات در خلیج فارس شروع شده و دبیرکل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی گفته مذاکرات به بنبست رسیده. انتظار میره مذاکرات احیای برجام یکی از موضوعات اصلی گفتگوی جو بایدن با رهبران اسرائیل و عرب منطقه باشه. جان بولتون، مشاور سابق ایالات متحده آمریکا در امور امنیت ملی در دولت ترامپ و سفیر سابق این کشور در سازمان ملل، اینجا در استودیو با ماست. جناب سفیر، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. وزیر دفاع اسرائیل میگه که باید یک ائتلاف منطقه‌ای علیه ایران به رهبری آمریکا تشکیل بشه. رئیس آژانس سازمان بین‌المللی انرژی اتمی میگه که مذاکرات به بنبست رسیده. امارات متحده عربی مانور نظامی 10 روزه شروع کرده. آیا منطقه داره وارد یک شرایط جنگی تمام عیار میشه؟ خب من نه فکر نمی کنم که در واقع یک جنگ تمام عیار به پیش بیاد در این وضعیت، ولی در وضعیت در حال حاضر بسیار جدی هست. با توجه به وضعیت، با توجه به این واقعیت که رژیم در تهران هیچ شواهدی ارائه نداده که این در واقع برنامه هسته‌ایش یک برنامه صلح‌آمیز خواهد بود، به این ترتیب این باعث میشه که در واقع وضعیت به حالت بدتری قرار بگیره و فکر می‌کنم که این فرصت رو برای درگیر نظامی پیش میاره. من فکر می‌کنم که این در حال حاضر خیلی سریع و سر انجام بیفته، خیلی در واقع نزدیک باشه این وضعیت. اما این اهمیت داره که در واقع کشورهای جهان فکر می‌کنن که در واقع ایران خیلی با در واقع این توافق که انجام شده پیش نرفته، اگر حتی امریکا برگرده. حتی اگر جنگ تمام عیار اونطوری که شما میگید خیلی نزدیک نباشه، اما یک جنگ نیابتی به نظر میاد که همین حالا در جریانه. تقریباً هفته‌ای نیستش که یکی از نظامیان ایران یا یکی از کسانی که در برنامه‌های هسته ایران نقشی داره به شکلی مشکوک کشته نشه در ایران. فکر میکنید که آیا این نشان از این نداره که یک جنگ نیابتی همین الان بین ایران و اسرائیل در جریانه؟ من فکر می‌کنم که بیشتر این بستگی داره به اون چیزیه که در واقع مردم ایران چیکار می‌کنن و دولت ایران چیکار می‌کنه با تمرکزی که روی مسئله اتمی داره. یکی از چیزایی که در واقع اخیراً در واقع انجام شده این باعث شده که در واقع خیلی مقبولیت رژیم بیاد پایین و می‌دونیم که در واقع نمیتونیم بریم اونجا و ببینیم که در واقع چه اتفاقی داره اونجا میفته، اما میتونیم که در شهرهای مختلف، در حتی روستاها، سطح نارضایتی خیلی بالاتر از اون چیزی که قبلا بوده. وضعیت اقتصادی، وضعیت اسفبار اقتصادی و در واقع فسادی که در رژیم وجود داره باعث شده که در واقع نارضایتی‌ها بالا بره. این مسئله باید مورد توجه قرار بگیره که و همچنین در واقع باید بگم که این اشتباه بزرگی خواهد بود برای دولت بایدن که برگرده به این دیل برگرده، چرا که این باعث میشه که احتمال زیاد امکان جنگ رو بالا میبره، چرا که در واقع اسرائیل فکر میکنه که این در واقع شرایط باعث خطر برای اون میشه و به همین دلیل این جنگ نیابتی ممکنه به جنگ منتج بشه. به بحث مذاکرات هسته‌ای اشاره کردید. میخوام یک فایل صوتی پخش بکنم از وزیر خارجه ایران
که کمی پیشتر امروز در مورد همین بحث مذاکرات و قطعنامه اخیر آژانس بین‌المللی انرژی اتمی صحبت کرد و گفتش که ایران پیش از این هشدار گرفته بود از آمریکا که خیلی نگران این قطعنامه نباشید. اجازه بدید این رو بشنویم. علیرغم اینکه طرف آمریکایی به ما اعلام کرد این قطعنامه خالی از محتواست، اما نفس قطعنامه باعث شد که ما طرف آمریکایی رو برحذر بکنیم از این کار. ما یک پکیج سیاسی جدید و ابتکار جدید رو روی میز قرار دادیم. طرف آمریکایی این ابتکار رو پذیرفت، اما بر تصویب قطعنامه هم تاکید داشت. وزیر خارجه ایران داره میگه که این قطعنامه رو آمریکایی‌ها قبلا به ما هشدار داده بودن که خیلی نگرانش نباشیم. چطور اینو می‌بینید؟ از یک طرف ایالات متحده آمریکا با متحدانش تلاش میکنه که در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی قطعنامه علیه ایران به تصویب برسونه، ولی از یک طرف دیگه یه نفر تلفن میزنه تهران میگه که خیلی نگرانش نباشید. من میگم که خیلی مشتاق هستم که ببینم که چی گفتن به امریکایی ها، به این در واقع وزیر خارجه ایران که نگران این قطعنامه نباشن، چرا که در واقع این مقاومتی که رژیم داره انجام میده که آژانس اتمی نتونه به صورت مؤثر به سمت نظارت برنامه هسته‌ای بشه، باعث میشه که این قطعنامه صادر بشه و اجازه نداده که در واقع این آژانس بتونه کار خودش رو به درستی انجام بده. قبل از اینکه در واقع حتی بازرس‌ها برن اونجا و بتونن این کارها رو بگردن و کار خودشون رو جلو ببرن، چرا که به همین دلیل مسئله خیلی اهمیت زیادی داره. رژیم در واقع میدونه که اهمیت داره اینکه در واقع رژیم از قبل بدونه که آژانس چی ازش میپرسه و به این دلیل بتونه که در موردش سوال‌های داستان‌های لازم رو بسازه که در واقع برای اینکه بتونه جواب اینها رو بده. در واقع این باید ما بدونیم که چقدر طول کشیده و چه مدت این منبع داخلی که در واقع این اطلاعات رو به ایرانی‌ها داده تونسته به اینها منفعت برسونه و این خیلی باعث نگرانیه که و باعث میشه که تلاش‌های جامعه بین‌المللی رو در واقع تضعیف بکنه. بسیاری از کارشناسان هسته‌ای الان معتقدند که ایران فاصلش با توانایی ساخت بمب هسته‌ای شاید به چند روز، شاید دیگه فاصله‌ای نداره رسیده باشه. زمانی که دولت شما، دولت قبلی در سر کار بود و شما هم در اون دولت به عنوان مشاور امنیت ملی در دوره‌ای خدمت می‌کردید، ایران به این توانایی نرسیده بود. فکر نمی‌کنید که بخشی از این توانایی امروز ایران دلیلش این هستش که دولت ترامپ از توافق هسته‌ای بیرون اومد؟ مسئله اصلی از در مورد توافق 2015 این بود که در واقع به رژیم اجازه این رو داد که تمام توانایی‌های هسته‌ایش رو نگه داره و اونا رو از بین نبره. می‌دونیم که موقعی که شما اجازه میدین به جایی که بتونن سلاح هسته‌ایشون رو تا ببخشید که حرفتون رو قطع می‌کنم، ولی همین الان هم بدون این توافق هم به همین غنی‌سازی رسیدن. بله، ولی نکته من اینه که در حال حاضر این توافق باعث شد که اینا بتونن خیلی نزدیک بشن به اون چیزی که در واقع نزدیک بود برای درست کردن سلاح هسته‌ای و خیلی نزدیک شدن به اون مسئله و این تأثیرش و این متأثر از خود توافق نامه بود و در واقع توافق 2015 چیزی رو اجازه داد که نباید اجازه میداد بهش. به همین دلیل و ایران هم در واقع به نظر من داشت این در واقع توافق نامه رو زیر پا میذاشت و اجازه نداد که در واقع خیلی ها بازرسایی لازم برن و جاهای مختلف رو ببینن، مخصوصا جاهای نظامی. در واقع همه میدونن که دولت ایران هیچ شواهدی رو نشون نداد که نشون بده که این مسائل غیر نظامی هست و اینها فقط میخواستن که در واقع این سانکشن‌ها رو از روی خودشون وردارن و همین تنها کاری بود که میخواستن انجام بدن. الان به نظر میاد که دو تا سناریو احتمالاً در هفته‌های پیش رو اتفاق میفته، یا به توافق هسته‌ای ایران و غرب دست پیدا میکنن عملاً ایران و آمریکا، یا توافق نمیشه. میخوام برداشتتون رو به من بگید که در هر دو صورت به نظرتون مرحله بعدی چه خواهد بود؟ چه اتفاقی در منطقه میفته؟
من فکر می‌کنم که دولت بایدن بیشتر از یک ساله که در حال اینه که در واقع هر امتیازی رو که ایرانی‌ها می‌خوان بهشون بدن که برگردن به این توافق نامه و خیلی بیشتر از اون چیزی که در واقع دیپلماسی اجازه میده جلو رفتن. من در حال حاضر فکر نمی‌کنم که با توجه به تمام این شرایط که تا الان پیش اومده، من فکر نمی‌کنم که در واقع اینا برگردن به در واقع توافق. به همین دلیل فکر می‌کنم که اسرائیلی‌ها یا کسای دیگه یک حرکت‌هایی رو به صورت مخفی یا به صورت آشکار انجام خواهند داد که این برنامه ایران رو متوقف بکنه. من فکر کنم که در واقع اگر بریم به اون سمتی که در واقع به توافق نامه نرسن، به احتمال زیاد تحریم‌های بیشتری رو هم روی اون در واقع اتفاق خواهد داشت. سناریوی سومی هم وجود خواهد داشت و اون هم اینه که در واقع رژیم در تهران بیفته و تغییر پیدا بکنه و به همین دلیل تا اون موقع که همچین چیزی اتفاق نیفته، به نظر من برنامه جمهوری اسلامی ادامه پیدا خواهد کرد برای تهدید دنیا. ولی شما خودتون دیپلمات بودید، چطور میشه با یک دولت مستقر عضو سازمان ملل مذاکره کرد در حالی که یکی از گزینه‌های شما ساقط کردن اون دولته؟ خب واقعیت اینه که رژیم به سازمان ملل دروغ گفته، به بازرسان دروغ گفته، به جاهای مختلفی به طرفهای توافق 2015 دروغ گفته. اونها خیلی تلاش‌های پیشرفته و موفقیت‌آمیز رو انجام دادن که به سمت بمب اتمی برن. به همین دلیل من فکر می‌کنم که اونها به هیچ عنوان به هیچ کدام از توافق‌هایی که انجام بیفته پایبند نخواهند بود در آینده و تلاش‌های خودشون رو برای کمک به تروریسم ادامه خواهند داد و همچنین باعث خواهند شد که همسایه‌های خودشون رو بیشتر از قبل تهدید بکنند و باعث میشه که این عدم ثبات ادامه پیدا بکنه در منطقه. شما در یکی از مهمترین دوره‌های تاریخی مشاور امنیت ملی دولت آمریکا بودید. در دوران زمامداری ترامپ بالا و پایین‌های زیادی داشت روابط ایران و آمریکا. در یک مقطعی حتی دولت ترامپ قاسم سلیمانی رو کشت. میخوام ازتون بپرسم که در اون روزهای بحرانی هیچ موقع به جایی رسیده بود که فکر بکنید که احتمالاً مجبوریم وارد درگیری نظامی بشیم با ایران؟ من فکر می‌کنم به هیچ عنوان یک وضعیت جدی برای جنگ بین ایران و امریکا وجود نداره، چرا که این یک وضعیت خودکشی خواهد بود برای ایرانی‌ها که اگر بخوان وارد جنگ با ایران بشن، با آمریکا بشن. به نظر میرسه که اونها تهدیدهای زیادی رو متوجه همسایه‌هاشون و همچنین جای مختلفی انجام میدن. اینها تلاش‌هایی رو کردن به عنوان مثال در اروپا که بتونن دیپلمات‌های رو ترور بکنن. حتی در زمان اوباما در واقع فهمیدیم که ایرانی‌ها می‌خواستن که سفیر عربستان رو در اینجا ترور بکنن. به همین دلیل باعث شده که احساس ترسی، احساس تهدیدی در واقع متوجه همه دنیا و مخصوصا منطقه بشه و این نشون میده که رژیم ایران یک رژیم خیلی خطرناکی هستند. به نظر من بهتره این که در واقع توان به مردم ایران برگرده، چرا که قدرت در دست رژیم باشه ایران هیچ وقت نخواهد توانست به جامعه جهانی برگرده. شما میدونم که یکی از طرفداران سرنگونی رژیم جمهوری اسلامی هستید، اما آیا به گزینه‌های بعد از سقوط رو هم فکر کردید؟ یعنی اگر فردا دولت جمهوری اسلامی ساقط بشه، به نظرتون آلترناتیو موجود چه هست؟ چه اتفاقی خواهد افتاد روی زمین؟ من فکر می‌کنم که به دلیل اینکه ما 40 سال حکومت ملاها رو داشتیم در ایران، در حال حاضر یک اپوزیسیون خیلی قوی اصلا وجود نداره در خارج از کشور که بتونن با هم همکاری بکنن. اما مردم در داخل ایران مردم باهوشی هستن و اونها میتونن که در واقع در مقابل رژیم مقاومت بکنن. به نظر من یک دوره خواهد بود که در داخل یک دوره مشورتی خواهد بود که همه با هم بتونن به اون سمتی پیش برن که جایگزین رو درست بکنن. به همین دلیل من فکر
می‌کنم که مردم در داخل ایران مردم خیلی هوشمندی هستن، مردمی هستن که دانش لازم رو دارن و فکر می‌کنن اونها میتونن به سمت جایی که لازمه پیش برن و جامعه بین‌المللی هم در چنین شرایطی به اونها کمک خواهند کرد. اجازه بدیم ببینیم که مردم ایران خودشون میخوان به اون سمت برن. آیا میخوان که رژیم رو تغییر بدن و به سمت رژیمی برن که نخواد ثبات رو در منطقه به هم بزنه و به سمتی پیش برن که بتونن ثبات منطقه برگرده؟ یکی از این گروه‌های اپوزیسیون که بهش اشاره کردید که کم هستن در بین ایرانیان، ولی یکیشون که منظم‌تره سازمان مجاهدین خلق هست که شما خودتون با اونها صحبت کردید، سخنرانی داشتید، بسیار هم جنجالی هست میدونید این سازمان. میخوام ازتون بپرسم که مطمئنا شما مسائل ایران رو از نزدیک دنبال می‌کردید و می‌کنید. واقعا به نظرتون سازمان مجاهدین خلق یک آلترناتیو جدی میتونه به حساب بیاد؟ خب من فکر میکنم که اونها از ایالات متحده و جنگ علیه صدام استفاده های لازم رو کردن، منابع لازم رو به وجود آوردن، تبلیغات مؤثری داشتن در مورد برنامه هسته‌ای ایران و فعالیت های تروریستی. من نمیدونم که آیا در واقع اونها چیزی رو که ادعا کردن داشتن به دست آوردن یا نه. واقعا من اطلاعاتی در این زمینه ندارم. آیا اونها در واقع خیلی بزرگ هستن، اونها خیلی کوچیک هستن، من اینها رو نمیدونم. من در واقع متخصص دینامیسم داخلی ایران نیستم. من فکر می‌کنم اگر در آینده انتخابات در واقع صادقانه داشته باشین، مجاهدین خلق میتونن در واقع با بقیه رقابت داشته باشن و ببینیم که مردم چگونه میتونن تصمیم بگیرن برای آینده خودشون. متاسفانه مردم ایران در 40 سال گذشته این فرصت رو نداشتن. پس اجازه بدین همه کس بتونن در یک انتخابات آزاد یک همچین فرصتی رو داشته باشن که رقابت بکنن. سپاسگزارم از شما جان بولتون، مشاور پیشین امنیت ملی آمریکا در دوران ریاست جمهوری دونالد ترامپ و همینطور سفیر پیشین ایالات متحده آمریکا در سازمان ملل در دوران جورج بوش. خیلی ممنونم از شما. Thank you. خب بیننده 24 هستید. با من فرداد فرستاد صحبت‌هامون رو با جان بولتون می‌دیدید، مشاور پیشین امنیت ملی ایالات متحده آمریکا در دوران زمامداری دونالد ترامپ. همطور که پیشتر هم بهتون گفتم، کمی پیشتر بنی گانتس وزیر دفاع اسرائیل گفته که ائتلافی منطقه‌ای به رهبری آمریکا باید تشکیل بشه در مقابله با ایران و همینطور کمی پیشتر هم رافائل گروسی که تصویرش رو هم می‌بینید به العربیه گفته که به نظر میرسه که مذاکرات هسته‌ای با ایران بی‌نتیجه باقی مونده. آرش علایی خبرنگار ما از کنگره آمریکا با ماست. آرش بیشتر به ما بگو در مورد واکنش‌ها به این تحولات اخیر در بین قانونگذاران. فرداد حدوداً نیم ساعت پیش جلسه کنفرانس خبری 2 حزبی هفتگی برگزار شد. رهبران هر دو حزب جمهوری‌خواه و دموکرات حضور پیدا کردن در این کنفرانس خبری، البته جداگانه. و من این بار موفق شدم از رهبر اکثریت سنا دوباره آقای چاک شومر سوالی بپرسم راجع به همین صحبت‌هایی که بنی گنتس وزیر دفاع اسرائیل انجام داده. از آقای شومر به عنوان رهبر اکثریت سنا پرسیدم آیا مجلس سنای آمریکا از ایده‌ای که وزیر دفاع اسرائیل میگه حمایت خواهد کرد، به این معنی که آیا یک پیمان شبیه ناتو در منطقه خاورمیانه با عضویت اسرائیل و عربستان سعودی و به رهبری ایالات متحده آمریکا. آقای شومر گفتش که ما باید ببینیم که من باید ببینم که چگونه این در واقع توافق احتمالی میتونه به نفع ایالات متحده باشه و چه تبعاتی از لحاظ اقتصادی و نظامی برای ایالات متحده خواهد داشت و به نوعی در واقع به طور مستقیم پاسخ نداد به این سوال و این خودش در کنار چندین سوالی که قبلا هم من از آقای شومر در مورد مسائل منطقه خاورمیانه و ایران به طور اخص پرسیدم نشان دهنده این هست که دموکرات ها در مجلس سنای آمریکا و در کنگره آمریکا چقدر در مورد مسائل سیاست خارجی در واقع احاطه دارند یا احاطه ندارند. در واقع نوع سوالاتی که از این سناتورها پرسیده میشه و به نوعی در واقع یا تفره میرن دموکرات‌ها از پاسخ دادن یا میگوین ما منتظر دولت بایدن خواهیم موند برای اینکه ببینیم قدم بعدی در این زمینه چگونه خواهد بود. و قدم بعدی احتمالاً خیلی تعیین کننده خواهد بود در سفر بایدن به منطقه.
سوال دیگری بود که من هم داشتم و زودتر از من مانو راجو خبرنگار CNN درست قبل از من پرسید، مخصوصا راجع به سفر آقای بایدن به عربستان سعودی و اینکه آقای بایدن در دوران کارزار انتخاباتی خودش و در اوایل ریاست جمهوری خودش راجع به عربستان سعودی گفته بود که این کشور منزوی است و با توجه به مسائلی که مسائل حقوق بشری مخصوصا قتل جمال خاشقچی، آقای بایدن ابتدا در ریاست جمهوریش خیلی اکراه داشت که در مورد عربستان سعودی بخواد صحبت کنه، اما فردا جنگ اوکراین به نظر میاد که واقعیات دنیا رو تغییر داده و الان این واقعیت که الان معدل قیمت بنزین در ایالات متحده آمریکا به بالای $5 در هر گالون رسیده و فشار اقتصادی زیادی که نه تنها بر مصرف کنندگان آمریکایی بلکه بر کل غرب داره وارد میشه، داره نشون میده که یواش یواش دولت آمریکا داره سعی میکنه که سیاست‌های خودش رو در این زمینه بروز کنه. ممنونم از آرش علی خبرنگار ما از داخل ساختمان کنگره آمریکا. همطور که در مصاحبه با جان بولتون هم اشاره کردم، حسین امیرعبداللهیان وزیر خارجه ایران گفته آمریکا قبل از صدور قطعنامه اطلاع داده بود که قطعنامه شورای حکام محتوای مهمی نداره. او گفته مذاکره غیر مستقیم با آمریکا اما همچنان ادامه داره. در کنار قطعنامه اقدامات بیشتر هسته‌ای جمهوری اسلامی ایران قرار دارد، اما ما از مذاکره و از گفتگو فرار نخواهیم کرد و در این مسیر ارتباطات ما در عرصه‌های دیپلماتیک و از طریق آقایان بورل مقام عالی سیاست خارجی اتحادیه اروپا و مورا مذاکره کننده ارشد اتحادیه اروپا پیام‌های ما در حال تبادل هست. طرفی سازمان انرژی اتمی هم اعلام کرده که ذرات اورانیوم کشف شده از سوی آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در مکان‌های اعلام نشده ایران ممکنه ناشی از خرابکاری عناصر خارجی باشه. ایران این توضیح رو در پاسخ به پرسش‌های سازمان انرژی هسته‌ای در مورد کشف ذرات اورانیوم بسیار غنی شده در سایت‌های ترقوزآباد، ورامین و مریوان ارائه داده. قبلا هم کاظم غریب‌آبادی نماینده پیشین جمهوری اسلامی در آژانس گفته بود اورانیومی که در یکی از مکان‌های اعلام نشده به دست اومده متعلق به یکی از کشورهایی که سلاح هسته‌ای داره. سمیرا قرایی خبرنگار ما از روبروی وزارت خارجه آمریکا با ماست. سمیرا، می‌دیدم همین کمی پیش از برنامه داشتی با نت پرایس صحبت می‌کردی، سخنگوی وزارت خارجه آمریکا چه پرسیدی و چه گفت؟ فرداد کمتر از یک ساعت پیش کنفرانس خبری نت پرایس برگزار شد. همین بخشی از صحبت‌های امیرعبداللهیان که بهش اشاره کردی در این رابطه که آمریکا پیش از قطعنامه شورای حکام به ایران گفته که این قطعنامه خالی از محتواست، این رو براش به شکل کاملی نقل قول رو خوندم برای آقای پرایس. علاوه بر این صحبتی که خبرگزاری مهر منتشر کرده بود از قول مصطفی خوشچشم که به عنوان تحلیلگر بین‌الملل معرفی شده و نزدیک است به دولت جمهوری اسلامی ایران، اون نقل قول هم مبنی بر این بود که بایدن یک پیغام خصوصی داده به ایران که من دستم بسته است و نمیتونم کاری انجام بدم و شما عمل متقابل اقدام متقابل انجام ندید. اینها رو نقل قول ها رو براش خوندم و از او پرسیدم که آیا تایید میکنه که آمریکا چنین پیغامی به ایران داده یا نه، که او گفت که این پیغام رو تکذیب میکنه. متلی خبرنگار آسوشیتد پرس در این میان پرسید که آیا تمام این صحبت رو داره تکذیب میکنه یا بخشای از این پیغام رو داره تکذیب میکنه، که آقای پرایس گفتش که تا اونجایی که او میدونه هیچ کسی از این ساختمان امور خارجه پیغامی به ایران نفرستاده تا اونجایی که او میدونه و هر کس دیگری که در این ساختمان کار میکنه. اما سوال دیگری از نت پرایس پرسیدم در رابطه با لحنی که آمریکا اتخاذ کرده بود زمانی که قطعنامه شورای حکام داشت صادر میشد، لحنی که در بیانیه بلینکن مشاهده میشد یا در توییتی که رابرت ملی منتشر کرده بود که لحن ملایمی بود و از او پرسیدم که چرا این روی کرده تنش زدایی رو آمریکا در این یک هفته پیش گرفته، که او گفتش که مهمترین نگرانی که آمریکا در حال حاضر داره مسئله هسته‌ای ایران هست، عدم پاسخگویی ایران در رابطه با اون 3 تأسیسات هسته‌ای که درش اورانیوم غنی‌سازی شده کشف شده و این نگرانی رو آمریکا خواسته بروز بده. قطعنامه شورای حکام هم این نگرانی رو داره منعکس میکنه. بحث اصلا بحث تنش سیاسی نبوده و در جای دیگر
دیگری اشاره میکنه که ایران در مقابل کارهاش بسیار تحریک‌آمیز هست و به جای اینکه بره دنبال اون قطعنامه‌ای که شورای حکام داد که دنبال شفافیت بیشتر بود، ایران اومد شفافیت رو کمتر کرد و در نهایت یک سال دیگه هم فرداد پرسیدم، همونطور که خودت هم اشاره کردی، رافائل گروسی در گفتگو با العربیه گفته که مذاکرات به بنبست رسیده. از او پرسیدم که خب آقای گروسی که هیچ وقت جهتگیری سیاسی نداشته، آژانس که اصلا همیشه خارج از تنش‌های سیاسی بوده، حالا این به چه معنی است؟ از اینجا به بعد باید به کدوم سمت بریم؟ آیا آمریکا یک پلن بی داره یا نه؟ که در پاسخ گفت قدم‌هایی که ایران برداشته به شدت نگران کننده است و رسیدن به توافق رو پیچیده‌تر کرده. گذشته از بحث هسته‌ای اومده خواستای فرابرجامی هم مطرح کرده و در نهایت گفتش که آمریکا معتقده که احیای برجام تأمین کننده منافع ملی و امنیت خودش و متحدان منطقه‌اش است. به همین خاطر میخواد برجام احیا بشه. اگر زمانی به این نتیجه برسه که احیای برجام دیگه تأمین کننده منافع آمریکا و متحدان منطقه‌اش نیست، به سراغ یک راه حل دیگه خواهد رفت. این راه حل دیگر رو فردا توضیح نداد آقای پرایس. ممنونم از تو سمیرا قرای خبرنگار ما از روبروی وزارت خارجه آمریکا. 5 سال بعد از آتش گرفتن و غرق شدن کشتی سانچی، کشمکش‌ها بر سر سرنوشت خدمه این کشتی همچنان ادامه داره. دادگستری تهران اعتراض شرکت ملی نفتکش به ابطال گواهی فوت بعضی از خدمه کشتی سانچی رو رد کرده. ذی‌نفع نبودن شرکت ملی نفتکش در زنده بودن یا نبودن خدمات سانچی دلیل رد این درخواست اعلام شده. بعضی از خانواده‌های خدمه سانچی بارها گفتن که تماس‌هایی مبنی بر زنده بودن اونها دریافت کردند. علی هریسچی وکیل دادگاه‌های فدرال و وکیل بازماندگان کشتی سانچی و رضا عبداللهی وکیل و نماینده خانواده‌های خدمه سانچی از تهران با ما هستن. با آقای هریسچی اینجا در استودیو شروع می‌کنم. خیلی ممنون که دعوت ما رو پذیرفتید. چه دلیلی داشت که اصلا شرکت نفتکش‌ها دنبال این بود که ثابت بکنه اینها مردن؟ بله ببینید، اینها در بعد از تصادف بدون اجازه اولیای دم رفتن در دادگاه ایران و گواهی فوت گرفتن که پرونده رو ببندن و بتونن بر اساس اون از طریق بیمه پرداختی انجام بدن و در واقع پرونده رو مختوم اعلام بکنن. در صورتی که در شرایط قانونی ایران امکان این کار فقط توسط اولیای دم هست و اینی که بتونن شواهد کافی برای احراز فوت بتونن ثابت بکنن. نتونستن این کار رو انجام بدن. بخاطر اینکه تمام مسئله این هستش که میخوان این پرونده مختومه بشه با اثبات فوت اینها. و حتی یک ادله هم نتونستن که هنوز در دادگاه ایران نشون بدن که این خدمه فوت کردن. برای همین هم هستش که در دادگاه سال گذشته دادگاه حکم به ابطال گواهی فوت داد و امسال هم با اینکه اینها در واقع شرکت ملی نفتکش دوباره تقاضا کرد به عنوان نفر سوم وارد پرونده بشه تا این رو ابطال بکنه، دوباره در تجدید نظر باختن به خاطر اینکه هیچ در واقع دلیلی نداشت که اصلا وارد کیس بتونن بشن از نظر قوانین ایران. آقای عبداللهی، شما خودتون نماینده خانواده‌های این خدمه کشتی سانچی هستید. اگر این افراد کشته نشدن پس چه اتفاقی براشون افتاده؟ یعنی میخوام بدونم سناریویی که خانواده‌ها در نظر دارن چی است؟ چه اتفاقی برای عزیزانشون افتاده؟ من سلام عرض میکنم. خدمت شما عرض بکنم که در رابطه با موضوع با توجه به بررسی‌های انجام شده در تحقیقات مقدماتی که ما خودمون انجام دادیم در رابطه با موضوع و طرح دعوی‌هایی که انجام شد، به این نتیجه رسیدیم که اصلا پازل مسئله فوت خدمه منتفیه، به دلیل اینکه شرایط در اون موقع مهیا نبوده و چون مهیا نبوده خدمه از کشتی خارج شدن. منتها دوستان در شرکت ملی نفتکش این موضوع رو قویاً رد میکنن. اما تا این لحظه که من الان خدمت حضرت عالی هستم و در کلیه تحقیقات مقدماتی در داستان‌های بین‌الملل و در شعبه 115 و 33 دادگاه تایید نظر ما دعاویمون رو انجام دادیم، برای یک مورد مدرکی دال بر این که خدمه فوت کرده باشن از سوی شرکت ملی نفتکش به ما ارائه نشد. اون چیزی که در این راستا وجود داره یک عملیه که فی نفسه این عمل خلاف بود. چرا؟ چون گواهی فوتی که صادر کردن برخلاف قانون صادر شد و قانون بر اساس این موضوع وقتی که به ماهیت موضوع رسیدگی کرد اون رو باطل کرد و شرکت ملی نفتکش با ورود ثالثش به پرونده مجددا اعتراض کرد و این موضوع هم در دادگاه در شعبه تایید نظر شعبه 33 هم باطل شد. اما اون چیزی که در این موضوع وجود داره این هست: آیا 32 خدمه در کشتی وجود داشته و اینها به قول معروف از بین رفتن؟ 3 نفر جسد اونها پیدا شد. آیا مابقی در کشتی باقی موندن یا خارج شدن؟ اگر در کشتی بودن چطور چینی ها
که در واقع وارد شدن گروه امداد چینی گفتن ما هیچ جنازه‌ای ندیدیم. پس موضوع از ابتدا منتفی بود. آقای عبداللهی بحث حقوقش رو میفهمم، ولی میخوام بپرسم که بالاخره در حقیقت چه اتفاقی افتاده؟ یعنی یه تعدادی خدمه روی کشتی بودن، یک حادثه سانحه‌ای اتفاقی اونجا افتاده، حالا فارغ از اینکه جزئیاتش چه بوده، بالاخره اینا یا در کشتی بودن فوت شدن، یا سوار قایق شدن غرق شدن، یا سوار قایق شدن به یک مقصدی رسیدن، بعد یک سرنوشت اینها معلوم باشه دیگه، اینطور نیست؟ دقیقاً درسته. بله دقیقاً درسته. ما تا این لحظه قویاً به شما اعلام میکنیم که خدمه از کشتی خارج شده، اما اینکه اینها در کجا و به چه شکلی در واقع نگهداری میشن اون بحثی است که بین ماست و شرکت ملی نفتکش و پرونده در دادسرای بین‌المللی هست. ما در رابطه با نگهداری تئوری دارید در این مورد که بتونید با ما به اشتراک بذارید که الان کجا؟ بله قطعاً. بله قطعاً اینا گروگان هستن و در رابطه با این موضوع اصلا تردیدی وجود نداره. منتها در رابطه با مسائل همکاری نمیکنه، دولت با ما همکاری نمیکنه. ما تلاش زیادی کردیم که با آقای شیوا مدیر عامل جدید شرکت ملی نفتکش صحبت بکنیم که تا الان متاسفانه موفق نشدیم و دولت جدید هم که در این راستا مسئولیتی نداشته، دولت قبل هم که دیگه وضعیتش تمام شده به اتمام رسیده، کسی در واقع اراده ای پشت این موضوع نیست که موضوع رو پیگیری بکنه. و اگر این اراده وجود داشت تا الان این پرونده به سرنوشت رسیده بود و سرنوشتشون ما واقعا دنبال سرنوشت موضوع است. بله. اما متاسفانه دولت در این قضیه با ما همکاری نمی‌کنه. آقای هریس، این پرونده ابعاد بین‌المللی پیدا کرد، در آب‌های آزاد اتفاق افتاده، کشتی‌های دیگر درگیر بودن. شما اینجا در آمریکا میدونم که وکیل خانواده هستید، دارید دنبال میکنید. حالا در ایران که خیلی پاسخگو نیستن، اینجا دولت آمریکا چقدر همکاری کرده؟ چه اطلاعاتی از اینها به دست آوردید؟ یا اصلا همکاری کردن یا نه؟ بله ببینید، ما در پروسه در واقع دیسکاوری که گرفتن مدارک هست تونستیم از اکتشاف مدارک تونستیم که در واقع از نیروی دریایی آمریکا اطلاعاتی رو بگیریم. جز اون اطلاعات ارائه وجود 88 مدرک طبقه بندی شده است در مورد تصادف که قاضی ما تقاضا کردیم که اینها رو از طبقه بندی شده در بیارن و قاضی هم حکم به نفع ما داده و قرار استش که تا 6 جولای این هفته آینده آخرین مهلت در واقع نیروی دریایی هستش که این مطالب رو به قاضی بده و قاضی بر اساس قوانینی که اینجاست ببینه که ما میتونیم اینها رو ببینیم یا نمیتونیم، اون قسمت‌های مهمش رو نگه داره، هر جوری که هست قاضی در نظر بگیره و ما اعلام بکنه. برای خود شما به عنوان یک وکیل عجیب نیستش که چرا باید یک سانحه کم و بیش عادی دریایی بره تو اسناد طبقه بندی شده؟ اگر عادی بود که ما 5 سال اینجا نبودیم. مسئله مهم اینجاست که شما ببینید پرونده سانحه دو تا کشتی در قوانین بین‌المللی خیلی سریع به نتیجه گیری میرسه. یعنی وقتی دو تا کشتی به هم میخورن میرن دادگاه، خیلی هم سریع به خاطر اینکه بحث بیمه ها خیلی جدی هست سریع به نتیجه گیری میرسن. الان از هفته بعد از تصادف دادگاهی در هنگ کنگ انجام شده، هنوز حکم نداده. شرکت ملی نفتکش بیاد بگه گزارش حقوقیش رو به ما اعلام بکنه چرا این دادگاه به نتیجه نمیرسه. مگه میشه یه دادگاهی که بعد فقط اعلام بکنن که تقصیر کشتی یک 50% بوده، کشتی دو چقدر بوده و این رو هنوز نتونستن اعلام بکنن به خاطر دادگاه هنگ کنگی برای بحث بیمه است، برای بحث بیمه بین دو تا کشتیدار هست و این رو به نتیجه نمیرسن به خاطر اینکه هیچ کس نمیخواد این پرونده به واقعیتش نزدیک بشه. یک پرونده سیاسی است، یک پرونده امنیتی است، نتیجهش هم کشورهای زیادی رو درش درگیر میکنه و متاسفانه خانواده‌ها این وسط در ایران دستشون از همه جا کوتاه و نمیتونن به حقیقت برسن و متاسفانه همه میگن نظر شما چیه که آینده چه اتفاقی افتاده. اگه ما میدونستیم که خیلی خوب بود، یعنی باید ببینیم که شکی که در داستان ایران وجود داره چقدر قویه که خیلی قوی هست. ما شواهد خیلی زیادی داریم، همونطور که تلفن ها بوده، فیلم هایی که از خروج اومدن بیرون، پرونده یعنی گزارشاتی که از مصاحبه شده از قایق های ماهیگیری اطراف سانحه، جوای سیاه کشتی های اطراف، همه اینها نشون میده که داستانی که ارائه داره میشه درش جعل شده، درش تبانی انجام گرفته بابت اینکه واقعیت انجام نشه. ایشون که آقای عبداللهی اینجا هستن خیلی از مسائل رو نمیتونن اینجا الان به شما بگن، ولی مسئله اینجاست که در لیر بسیار بالای امنیتی در ایران فقط میدونن. حتی رئیس الان شرکت ملی نفتکش هم شاید از واقعیت مطلع نباشه. خود آمریکا هم به نظر میاد اونطوری که شما میگید در سطوح بسیار بالایی هست که اسنادش طبقه بندی شده. درست. ممنونم از شما. علی هریسچی وکیل دادگاه فدرال اینجا در آمریکا با ما و همینطور آقای رضا عبداللهی نماینده خانواده قربانیان
کشتی سانچیک از تهران با ما بودن. ممنونم از هر دو شما. مطمئنم که 6 ژوئیه که این مدارک رو از قاضی اگر موفق بشید که از طبقه بندی خارج بکنید بگیرید، جزئیات بیشتری منتشر میشه که امیدوارم اون موقع شما رو دوباره در برنامه داشته باشیم. سپاسگزارم از هر دو شما آقایون. متشکرم. خب و اما اینجا در آمریکا دوباره سه‌شنبه است و انتخابات مقدماتی میان دوره‌ای در جریان. امروز رای دهنده‌ها در 4 ایالت مین، نوادا، داکوتای شمالی و کارولینای جنوبی پای صندوق‌های رای هستند. این در حالیه که نشریه فوربس میگه نظرسنجی‌ها شکست تاریخی دموکرات‌ها رو در انتخابات مقدماتی میان دوره‌ای آمریکا پیش بینی می‌کنن. نامزدهای مورد حمایت دونالد ترامپ هم در ایالت‌های نوادا و کارولینای جنوبی سعی در پیشی گرفتن از رقباشون دارن. رقابت‌های سختی در جریان هست در انتخابات عموماً و اصولاً میان حزبی تا برسیم به ماه نوامبر و انتخابات میان دوره‌ای اصلی. همونطور که بهتون گفتم هر سه‌شنبه در تعدادی از ایالت‌های آمریکا انتخابات میان دوره‌ای مقدماتی در جریان هست. چهره آشنای این موضوع آرش غفوری اینجا در استودیو با ماست. این 4 تا ایالت چقدر اهمیت دارن؟ چه گذشته تا به اینجای کار امروز؟ مهمترینشون اونه که چالش‌های زیادی ما توشون داریم کارولینای جنوبی هست و نوادا. توی کارولینای جنوبی ما یه سناتور داریم، تیم اسکات، تنها سناتور آفریقای تبار حزب جمهوری خواه. بله که ایشون احتمالاً انتخاب میشه و هیچ چالشی هم باهاش مواجه نمیشه. اما در رقابت‌های مجلس نمایندگان آقای ترامپ وارد بازی شده علیه کسایی که یا ایمپیچش کردن، یعنی استیضاحش کردن، یا انتخابات 2020 رو تایید کرده بودن. توی مثلا دیستریکت 7، یعنی منطقه انتخاباتی 7، آقای تام رایس توی یکی از 10 تا کاندیدای کانگرسمنای فعلیه که آقای ترامپ رو استیضاح کرده بود و ایشون آقای ترامپ الان از رقیبی حمایت کرده، آقای راسل فرای، که احتمالاً هم توی منطقه آقای فرای برنده میشه و این نتیجه این کارش رو حالا از نظر آقای ترامپ به طرفدارانشون میبینه. در این حال همین اتفاق رو، چیزهای شبیه همین رو ما مثلا در دیستریکت فکر می‌کنم دیستریکت 1 ساوت کارولاینا هم داریم که خانم نانسی میس، اونم کسایی بوده که آقای ترامپ رو نتیجه انتخابات تایید کرده بوده. باز هم آقای ترامپ از کاندیدایی که ایشون رو چالش کرده حمایت کرده. عین همین اتفاق ما تو نوادا هم داریم. یعنی تنبیه میکنه هر کی بر علیه من بوده الان باید دقیقاً ما یه نماینده جمهوری خواه مادریت داریم تو دیستریکت 2، تنها نماینده جمهوری خواه تو ایالت نوادا که آقای ترامپ بازم وارد این بازی شده، گفته که ایشون هم کسی بوده که نتیجه انتخابات تایید کرده بوده. منطقه شمال نوادا همین اتفاق افتاده. اما یکی از مهمترین انتخابات امسال توی همین نوادا تعیین نماینده جمهوری خواهان هست برای رقابت با خانم کاترینا کورتز ماستو، سناتور فعلی ایالت نوادا. نوادا اهمیتش اینه که یکی از 6 ایالت رقابتیه. اهمیتش برای دموکرات‌ها اینه که حتما باید نوادا رو داشته باشن اگه بخوان انتخابات برنده بشن، یعنی به مجلس سنای آینده در اختیار داشته باشن. برای جمهوری خواهان کانتینجنسی پلنه، یعنی اگر اونها یکی از ایالت‌های مثل ویسکانسین، اوهایو، پنسیلوانیا یا مثلا جورجیا رو ببازن، احتیاج دارن که تو نوادا برنده بشن که بتونن اینو به قول معروف برگردونن. اونجا اینکه چه جمهوری خواهی برنده میشه که الان کسی که آدم لکتارت که از آقای ترامپ حمایتش کرده، آقای گاورنر فلوریدا دیسانتیس اونم حمایتش کرده، اون اگه برنده بشه رقابت سختی رو با خانم کورتز در رقابت‌های نهایی خواهد داشت. اشاره کردی به کسانی که در بعد از انتخابات قبلی از ترامپ یا حمایت نکردن یا حمایت کردن و چقدر این تاثیر گذاشته روی حمایت فعلی ترامپ بر اونها. میخوام این ازت بپرسم که این در 2 روز گذشته که در کنگره کمیته بررسی حوادث 6 ژانویه داره دوباره وارسی میکنه آنچه که در 6 ژانویه در کنگره رخ داد رو، چقدر فکر میکنی اون داره تاثیر میذاره در این انتخابات‌های مقدماتی؟ ببین یه گزارشی وال استریت جورنال داشت، فکر کنم دیروز بود، در همین انتخابات منطقه 7 ساوت کارولاینا آقای رایس اونجا یه جمله خیلی جالبی از یک خانم 87 ساله بیان کرد که طرفدار آقای ترامپ بود. گفته بود که من حتی تو همین سنم حاضرم دوباره با آقای ترامپ، یعنی به عنوان زن حالا هر چی باهاش، با آقای ترامپ ازدواج کنم. اونا وفادارین طرفداران آقای ترامپ هستن. اینها با حالا این که حوادث 6 ژانویه و 7 ژانویه و 8 ژانویه نظرشون راجع به آقای ترامپ عوض نمیشه. نمیدونم اول
همین بخش شنیدی گفتم که نشریه فوربس یک مقاله‌ای داره به نقل از سازمان‌های مختلف نظرسنجی که میدونم خودت هم با جزئیات کامل دنبال می‌کنی و میگه که احتمالاً دموکرات‌ها شکست سختی خواهند خورد. بله به نظر همین رو می‌بینی تو هم؟ آره، برای اینکه ببین ما حدود 19 تا منطقه ایالتی منطقه انتخاباتی داریم که دموکرات‌ها الان در اختیار دموکرات‌هاست و این رقابتیه و توی خیلی‌هاشون احتمالاً که جمهوری‌خواه برنده بشن وجود داره. برای جمهوری‌خواها این حدود 7 تا 8 است. الان اینا 3 تا بیشتر نماینده نمیخوان که برگردونن مجلس نمایندگان. در این حال ما 5 6 تا نماینده داریم که در اختیار دموکرات‌ها هستند و در نهایت ما میدونیم که میره طرف جمهوری‌خواه. یعنی حتی اگه همین اتفاقات مناطق انتخاباتی تاساب بهشون میگن که هنوز رقابت خیلی نزدیکه، اونا هم نتایج اونجوری باشه که دموکرات‌ها میخوان، بازم از اینایی که 6 هفته‌ای که بازم مشکل دارن شکست خواهند خورد. نمیدونم آیا نتیجهشون مثلا به شکست سال 94 یا 2010 میخوره که مثلا حدود 60 تا 65. 94 بود نیوت گینگریچ اومد. بله، 94 نیوت گینگریچ اومد. 2010 بعد از اینکه آقای اوباما برنده شد اونا حدود 50 تا 57 تا فکر کنم نماینده از دست دادن. اما به هر حال مجلس نمایندگان با بدون شک تقریبا در اختیار حزب جمهوری‌خواه. فرصت خیلی کمی داره، نزدیک شاید یه دقیقه. دلیل اصلی به نظر میاد موضوع اقتصادیه، نه یعنی ششم ژانویه و اینا بحث اصلی داستان نیست. نه، اقتصادی مهمترین دلیله. شما وقتی میگین توی قدرت به عنوان حزب حاکم به محض اینکه نتونین وعده‌هاتون رو عملی کنین یا مشکلاتی به وجود بیاد برای شما، انگیزه طرفداران شما برای اینکه بیان تو انتخابات مشارکت کنن میاد پایین و انگیزه طرفداران حزب رقیب برای اینکه تو انتخابات مشارکت بکنن میره بالا. به هر میزان که طرفداران رقیبتون از شما بیشتر تو انتخابات شرکت کنن، امکان اینکه انتخابات ببازین وجود داره و این اتفاقی که قرار بیفته. ممنونم از شما آرش غفوری که مثل هر سه شنبه چند هفته گذشته اینجا در استودیو همراه ما بودی. سپاسگزارم. فردا هم نتایج رو ببینیم چی شده در این 4 تا ایالت. سپاسگزارم از شما و همینطور از بیننده‌ها که این برنامه رو دنبال کردن. تا فردا و برنامه بعدی ازتون خداحافظی می‌کنم. این برنامه رو با تصاویر زنده از کاخ سفید به پایان می‌بریم.